بسم الله الرحمن الرحیم دوستان، السلام علیکم. انشالله که همه جور تیار و صحتمند باشین. در آموزش امروزی یاد میگیرین که چی رقم اسناد را در کلاود به طور محفوظ نگه بدارین. خلاصه کلام اگر تصاویر، ویدیو یا یک کدام سافت نرم افزار، حالا هر چی در بین موبایل یا در بین کامپیوتر دارین، اگر سوار از ویروس بگیرن یا کدام حادثه اتفاق افته از بین از یا دوز ببره و یا هم کدام اتفاق دیگه بیفته موبایلشون ریسرچ نه همه از شما از دست بدین و زمان شما مترمونین. حالا که اگر خیر بار ویندوز ذکر کنین در وقت پارچنگ دو از دیلیت شنه اونا میشه ریکور کرد. تنها تصاویر ولی ویدیو اینا ریکور نمیشه. دکمنت اگه وارد باشه پی دی اف باشه اینا میشه ریکور کرد ولی ویدیو اصلا ریکور نمیشه. اگر ریکور میشه به صورت کرپت ریکور میشه که و زمان نمیشه پلی کرد دیگه وره. به او خاطر خوبیش اینجا که کلاود دیشتاشین یک اکاونت کلاود والا جور که من از نکسته شما اینا را اپلود کن اساس بک. خب اینی لینک ما برای اینجا انداختم نمیفهمم بله فیسبوک که اینجا میزنیم ولی ایرا باز نمونه. به خاطر شما کسته این لینک از اینجا کاپی کن تیب نو فرق نه در موبایل نه در کامپیوتر در اینجا ایرا واس کن شما را مبرد دقیق سایدی زی میدیا فایر اینجا کسته سلکن پلانایز نسه رقم یک بیسیک بیزنس و پرو. بیسیک کسته داج بیشمار میده که ما اینو میر استفاده نیم. بس بیزنس کسته $40 پر منت یعنی در یک ماه $40 از تو میگیره و در نتیجهش کسته 100 تی بی استوریج میده و 100 دانه یوزر میتونی تو استفاده کنه منیزو. ولی برای پرو کسته صرف یک یوزر میده که 1 تی بی استوریج میده یعنی 1000 جی بی که ماهانه کسته اگر منتلی پینین برایشون $5 شما میگیره هر ماه. اگر برای یک سال پینین کسته 3.75 اشم میگیره. سه شد به او خاطر کسته ما مرینی اپشن بیسیک آواز منیم اینج کسته شما نام بزنید. ما یک ایمیل از رفیق من امیر میزنم تکو فاست نام سایرشه سوری ما انیر میرم تکو فاست میرم اینج میدم ایمیل ادرس خو بزنید تکو فاست 1@gmail.com برایش یک پاسورد بزنید. یک پاسورد بزنید استرونگ والا که سبارس کدام کس من اکانش هک نکنه از طریق فقط یک پاسورد های سیمپل جیمیل مثلا تاریخ تولد خلینین یا کدام کس شناس که برایش نزدیک نام از نالین یا اگر نام خودان خلینین نام خود نسبت پس پیش یک دوسته اینا کس پاسورد نسبتا که هر کسی که نزدیکاش باشه میتونه با آسانی که سامنا را در بیاره برایشن. اینجا میگه شما اکاونت میدیا فایل برای چیز خیلی استفاده نین. ما میگم برای ورک استفاده نین. شما کس برای پرسونال یوزش بزنین. از خاطر ما برای ورک میزنیم از خاطر از چرکی کانتنت کس اپلود شده از نسبتا آسان میشه. باز اینالی ما از اینجا میگم کدام اپشن کس فعال کنیم میگم یعنی هر ستا از نر کس ما فعال برای از باز اینی تیگرام بزنین که در قانون یا بگم در حساب پرایوسی پالیسیز نا کس شما اگری کنین یعنی قضا باز اینی اپشن کریت اکاونت بزنین اینالی رجستریشن کس کامپلیت شد ده اینجا کس اینی جای جورج تخو شما کس اینالی یک دفعه بار ایمیل منی ده هر جای که وازم ما ایمیل منی موبایل وازم امینج واس کدایا باز از اینج کس ما ایمیل زیر کنفرم منم دیگه شما خودان چی منی موبایل چی من ایمیل چیم کسته یک نوتیفیکیشن ما برایشم دلامی ویلکم تو میدیا فایر. باز از اون چی کسته شما چی کار منین دو اونجا برین شما چیزا کن داره اکاونت خو ویریفای کن. سوری نماد ولی اونجا یک ایمیل برایش مایه شما کسته او رو ویریفای کن از اونجا فلان خو نماد در ما وقت مات باز ما شما خبر میدیم. خب باز کسی سلکن برایش شما رو چنج بیده اینج داج بی استوریج شما برایش میده یعنی کسته راهنماییش که شما میتونین چه رقم از اینا استفاده کنین. برای اپلود کردن از ما برای اپلود کردن اسناد خو بله اپلود بزنین. باز اینج کسته اگه فایل اگه فولدر یا اگه از ویب از گوگل موگل سو اپلود اینا ايش تعلق تاخذ انش بدرا في المثل ما یک فایل اپلود ما یک فایل ریزه نسبتا انتخاب کنم که زودتر اپلود شنه اینا چند جی بی کمترین از 2 جی بی گو بیک. خب ما برای فرض مثال که استمانی پایتون را اپلود منم که سایز چنده سایز است 26 ام بی. شما میتونید تصاویر دیدن تصاویر خو باید اپلود کنین اگر نه بودم فرق نه یا ویدیو باید ویدیو باید اپلود کن
ما من ازی کامپیوتر کسته ندارم متاسفانه از نه کامپیوتر کاری به خاطر خب پایتون بزنین باز اوپن اینال در اینجا اپشن کیود میه باز باید بیگین اپلود بزن برایش کسته دمول از اپلود من هر وقت کسته پریپیر تکمیل شده نه اپلود انجام شد فهمیدین 26 مگابایت اینجا اپلود شده بس کلوز بزن این اینجا یک ریفرش که شما بزنین انا پایتون اینجا کسته امده اگر ها خواستنم کدام کس دانلود کنه میتونین امی لینک کنجا کدام کس دیگه شیر کنین في المثال اینجا کلیک کنه نفر یعنی اینجا ولی سفر دانلود میه از اینجا بس شما کسته میتونین دانلود کنین اینا سیف سکیوره یعنی اینجا اپشن دانلود بزن برای شما را دانلود مونه ما از اول هم گفتم ما از خاطر کسته اپشن ورک من میدیا فایر ده اینجا نباید از خاطری کی گفتم ما اپلود زود میشه شما هم که میزنین برای اپشن ورک انیبل کن زودتر اپلود میشه خب اینالی اگر خواستم دیلیت کن بس امو فایل رو سلیکت کن سوری امو هر فایل میخواین دیلیت کنین دیگه بلش رایت کلیک کن بس اپشن موف تو ترش بزن یا میتونین اینا رو پاسورد بزن یا اگه جای دیگه موف تو ترش بزن بس برایش میکستم منه ذخیره ماره سوری منه دوری کشره ماره که دین اینجا کستم تنامی کجاش تک اینجا یک فولدر داره یعنی اینجا تنام باید ترش یعنی اینجا اون مو فولدر اینجا مده یعنی اینجا کستم میتونی دیلیت کنی توتال یا میتونی واپس ریکور کنی را بگی empty trash نکسته برایش چی شد دیلیت شد توتال بالا فهمیدین این رقم شما میتونین کسته فایل اختا اینجا اپلود کنین اگر ما في المثال اینجا میگم برای ما یک فولدر دیگه جرنم یعنی اپشن پلاس بزنین نیو فولدر ما در نام software create ما این سوفتویر موف نمونه ازی اوکی سوفتویر من ازی موشن دیزاین یک دونه فایل نه لگه کدام ویدیو از باشه ما منی من اینجا میگم بارن اگه ویدیو ما میخوایم از کامپیوتر اپلود کنیم خب في المثال ما من ازی کامپیوتر ما کسته ویدیو باشه ویدیو دانلود کردن من جاست ازی ویدیوی کامپیوتری خو باش تو ما گودنا فایلی رزتر این انتخاب نم مگم منی اپلود کن 16 ام بی سایش یعنی کسته کیویر بس مگم بگین اپلود نال کسته اپلود نه ویدیو رو میتونین در اینجا اپلود کنین این تر شما میتونین ویدیو تصاویر هر چی هست شما میتونین اپلود کنین فردا از در هر جایی که برین در هر جایی که اینترنت باشه شما تنها سایت میدیا فایر واس کن در اونجا یوزرنیم همراه پاسورد خود بزنین لوگین شین منیزی اگر پاسورد هم فراموش دادین در اونجا ریسرچ پاسورد بزنین برایش یک لینک می از اونجا پاسورد ریکور کن برای خود سلام دیگه چیز جنجالی نیه ایرتا محفوظ منم برایشون داجبی برای اسنادهای مهمش بسیار خوبه ها اگر میگرنین که ای کم میشه یکی دیگه است در نامی میگامگا او شما را 50 جی بی که از کامپیوتر ساین اپ کنین 50 جی بی از کامپیوتر میده از موبایل ساین اپ کنین 15 جی بی از اون میده اگر اپلیکیشنش من کامپیوتر دانلود کنین 5 جی بی از اون میده توتال 70 جی بی میشه ولی اپلودینگ از بسیار سلوه یا خورده خسته کنه چی بگم دیگه بس دانلود کردن از این یا خورده سخته یعنی بسیار وقت میگیره اگر نت تیز نباشه ای دیر چیزا میشه ولی هم بهتره بد نیه یعنی سل که یعنی ما از یک جیمیل دیگه ساین اپ کنم من از کسته ای 70 جی بی جای میده اینا 70 جی بی بیشتر دیگه منازی ولی گفتم یک مشکل داره که اونو اینا لم باز اگر شما پاسورد فراموش دیگه ریکور نمیشه تا که این ریکوری کیز یک گیرش نباشه دیگه پنجگی اکانت فراموش خداحافظی کن در ظرف 3 ماه اگر آواز نکن ام بن منه این خاصیت قانون ازی میگاه به او خاطر خوبیشون اینجا ولی بدیش من اینجا بس اپلود دو از خود دیر ولی میدیا فایل بسیار خوبه نسبتا ده از اونای دیگه سل که این ویدیو هم کسته دنینچی اپلود شده این سلکن یک سوفتویر یک ویدیو فوتو خم اینجا اپلود کن اگر آهنگ بود اینجا اپلود کن اگر اسناد بود اینجا اپلود کن اگر فوتو از کامera میگیرین اینجا اپلود کن از بین موبایل هم میشه میت اپلود کن مثلا فقط برین ساین اپ کن یعنی لینک از طریق ازی برین ساین اپ کن این لینک ما به خاطر شمرده اینجا دادم چرا که هر کسی که ساین اپ مونه در امزو اکانت کسته 1 جی بی اضافه میشه تا 50 جی بی ما از این خاطر این ویدیو جوردم چرا که ما یک فایل است 3 جی بی باید او را اپلود کنم اینی فایل اینر ما باید اپلود کنم به خاطر سایت ما باز به او خاطر
ساین اپ کنین برای از ما مفید شین منجا. تشکر. امیدوارم که یاد گرفته شین از این ویدیو کدام چیز. تا ویدیو دیگه خداحافظ.